سلام، من پوران دختم. منم بهادر. به 6مین جلسه بکوبش 04 خوش اومدین. امیدوارم جلسه کتابخوانی دیروز بهتون خوش گذشته باشه. منم همینطور. امروز قراره که تمرین کنیم. یه تمرین آپر بادی بالا تنه داریم که خیلی به درد دونده ها میخوره، مخصوصا که حالا اگه دونده ها راضی هم بشن که یه ذره بدن سازی کنن، کلا با بالا تنهشون کاری ندارن و فقط روی کور و پایین تنه کار میکنن. این جلسه قراره یه کوچولو شونه ها، سرشونه ها، بازو، دست اینا رو به چالش بکشیم. بریم اول نگاهمون بره به راست، بیاد بره به چپ، خیلی آروم بیا دوباره نفس بکش، گردنمون رو گرم کنیم. خوبه. وسط جلو رو نگاه کن، شونه ها رو بکش بالا، عقب، پایین و جلو. با شونه هام دارم دایره میکشم. شونه تو پایین نگه دار. خوبه. حالا جهت دایره رو عوض کن، بکش عقب، بالا، جلو و پایین. نفس بکش، چونه پایین، گردن ریلکس. بسیار خوب. دستا رو جلو بگیریم. دست چپمو میچرخونم به سمت چپ، وا میکنم، نگاه هم میره چپ، دوباره برمیگردم وسط. همین کار رو برای اون طرف تکرار میکنم. دست جلویی همون جایی که هست بمونه. این یکی دست میره پشت، انگاری که یه تی داریم میکشیم. شکم سفت. خوبه. حالا این دفعه دستاتو اینجوری باز کن، کف دستا رو به جلو، یه 8 انگار داریم میکشیم. یه بار جمع میکنم این طرف، دوباره باز، یه بار جمع میکنم این طرف. کشش پشت کتفامه. دستاتو که باز میکنی از پشت دوتا کتفتو به هم نزدیک کن و وقتی میاری جلو کتفا از هم دور میشه. نفس بکش. حواستون باشه که دست از جلوی سینه بره، اینجوری نیاد بالا. خوبه. حالا میخوایم با دست راست دایره بکشیم. این دستمو میذارم اینجا که بفهمم چقدر دارم تنمو عقب جلو میکنم. اگه زیاده کنترلش کنم. گردنم ریلکسه، نگاهم حتی میتونه یه ذره به سمت زمین باشه. نفس بکش. حالا جهت دایره رو عوض کن. خوبه. بریم برای اون یکی دست همین کار رو تکرار کنیم. برو. نفس بکش.
جهت رو عوض کن. خوبه، باریکلا. میخوایم اینچ ورم بریم، ما یکی در میون میریم که به هم نخوریم. برو اینچ ورم. شما ولی تو همین فاصله همینجوری برید، ما چون با یه متر هستیم داریم یکی در میون میریم. خوبه، عالی. میخوایم تمرینمون رو شروع کنیم. 10 تا حرکت داریم، 40 ثانیه حرکت، 20 ثانیه استراحت و 2 بار تکرار. 10 ثانیه دیگه شروع میکنیم. دستاتو بیار جلو، ثابت نگه دار، شکم سفت. همین کار رو میخوایم فقط نگه داریم. نکته‌ای که توی این حرکت هست اینه که وقتی از بغل بهتون نگاه میکنیم شما نباید اینجوری باشین یا شونه هاتون رو به جلو داده باشین. باید کتفا از پشت پایین و نزدیک هم باشه و تنه در یک راستا. نکته‌ای که وجود داره بین حرکت اول و دوم، استراحتش رو ما انجام نمیدیم. الان بهتون میگم چجوری. حالا شروع کنید همینجا پالس زدن. آرنجم صافه، انگار با کف دستم دارم روی یه توپ بسکتبال میزنم. 15 ثانیه دیگه میخوایم این کار رو انجام بدیم. شکم سفت، گردن ریلکس. نفس بکش. حالا میخوایم دستا رو به دو طرف باز کنیم بدون استراحت. اول ثابت، باز دوباره اون نکته‌ای که گفتم، کتفا از پشت پایین و نزدیک هم و تنه در یک راستا، شونه ها پایین باشه، گرد به جلو نباشه. بمون. شروع کنیم پالس. شکم سفت. برو. این استراحت هم میخوایم 10 ثانیه‌اش رو پالس بزنیم. برو ادامه بده، پالس بزن. برو باریکلا. 3 2 دستا پایین، استراحت. حرکت اولمون که 10 ثانیه دیگه کمتر، 5 ثانیه دیگه شروع میکنیم. پلنک روه. بریم میریم روی پلنک بالا. آرنجا رو میکشیم به سمت سقف، عقب. شکم سفت. برو باریکلا. عالی. میخوایم بریم سایت پلنک روی آرنج. کدوم ور میری؟ اوکی. بریم. 5 ثانیه دیگه حرکت رو نشون بده. بریم. اگه براتون سخته زانوی پایینی رو میتونید خم کنید و اینطوری بمونید.
15 ثانیه. میتونم سرمو اینجا بذارم. عالی. جامون عوض کنیم. بریم برای طرف دوم. من میتونم اینوری هم برم. دیگه. اوکی. 5 ثانیه دیگه. بریم بالا. باز دوباره اگه کسی سختشه یا یه طرفش خیلی فشار میاد میتونه زانو رو خم کنه. اگه مشکل خاصی ندارین تحمل کنین. نکته که هست اینه که اینجوری نباشید نسبت به دستتون. وقتی میاد بالا دستتون عمود به زمین باشه، بازوتون. دوازده ثانیه. عالی، باریکلا. بریم روی ریورس تیبل تاپ. 4 دست و پای برعکس، کف دستا رو زمینه، نوک انگشتا به سمت تنمه. میام گردنتون رو اینجوری به جلو خم نکنید، در راستای ستون فقرات. پاشنه ها رو فشار بدید زمین. شکم رو باسن صفر. نفس بکش. 10 ثانیه. باریکلا. استراحت. حرکت مورد علاقه من داونوارد داگ که این حرکت هستش به تو تاچ. دست راستم میزنه به مچ پای چپ و دست چپم به مچ پای راست. برو. شروع شده. اگه پاشنه هاتون به زمین نمیرسه اشکال نداره. فاصله عرضی دستا روی مت به اندازه عرض شونه هاست. برو 10 ثانیه. باریکلا. میخوایم بریم پلنک تو دلفین. پلنک آرنج. دستاتون رو برای اینکه دلفین شدنتون راحت باشه قلاب کنید جلو. آرنجا به اندازه عرضشونه. از رو حالت پلنک فقط باسنم رو میدم بالا و عقب. دوباره میام پایین. برو بریم. با کنترل. میخوام وقتی از دلفین میخوای برگردی به پلنک حس کنی که عضلات جلوی سینه، بازوها و کورت درگیر میشه. حواست باشه آرنجت بیشتر از عرض شونه باز نشه. برو باریکلا. عالی. استراحت. قشنگ حس دلفین داشتم. خب بریم برای حرکت حرکت مورد علاقه شما. پلنک رو نشون بده. یکی این بری. یه دونه دست روبرو، یه دونه به سمت بغل. دوباره یکی روبرو، یکی بغل. برو بریم. یه راست یه چپ. روبرو بغل. مرسی. یه دونه راست، یه دونه چپ.
شکم رو سفت کنید. با حرکت دست نباید لگنتون به چپ و راست بیفته. مرسی. عالی. به شکم دراز بکش، سوپرمن یا سوپر وومن. کف دستا این دفعه رو به زمین باشه، سر و سینه و پاها از زمین همزمان جدا میشه. بریم و بیایم ثابت میشه. آره، فیله های کمرش سفت میشه، بالا تنه رو بلند میکنه، باسنش سفت میشه، پاها رو بلند میکنه. چند تا نکته داریم. زانوش خم نمیشه، از تقلب نمیگیره از خم کردن زانوش. صورتش کاملا روبروی موازی زمینه، پیشونیش، بینیش اینا همه میخوره به زمین، میذاره زمین و وقتی بلند میشه فقط ارتفاعش رو میاره بالا، گردنش رو بالا نمیاره. مهره های پشت سرتون اذیت میشه. کف دستام، حالا ما امروز رو به زمین رفتیم ولی کلا مدل های مختلف داره. 1 دقیقه استراحت کنید، آب اگه میخواید بنوشید. بریم ست دوم. 6 5 4 دستا رو بیار جلو، بریم. نگهدار، نفس بکش، شکمم سفته، کتفام از پشت پایین و نزدیک به همه، دور نمی کنم کتفامو که شونه هم گرد بشه به جلو، سینم بازه، چونه پایین. یادتون باشه که بین این و بعدی استراحت نداریم. میخوایم پالس رو شروع کنیم. بزن. فکر کن 2 تا توپ بسکتبال داری، داری دریبل میزنی. برو برو برو، استراحت نداریم. آرنجتو خم نکن، مچتو نشکن، حرکت از شونه داره انجام میشه. بزن بزن بزن، باز کن به 2 طرف، ثابت نگه دار. دوباره کتفا از پشت پایین و نزدیک همه، شکمم سفته، گردنم ریلکسه. بالاتر از ارتفاع شونتون لازم نیست بگیریدش. اگه آینه داشته باشید برای این حرکات خوبیش اینه که مطمئن میشید هر دوتا رو در یک راستا گرفتید. شروع کنیم به دریبل زدن. محکم، سری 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 سری، استراحت نداریم. برو 10 ثانیه دیگه میخوایم دریبل بزنیم. محکم بزن بزن بزن. 5 4 3 2 1 استراحت. خب میخوایم بریم روی پلنک بالا، یکی یکی آرنجامون رو بکشیم عقب. بریم. پاهاتو میتونی یک کوچولو بیشتر باز کنی که تعادلت حفظ بشه و تنه به چپ و راست نره. خوبه. بریم ساید پلنک.
هر طرفی که اول میرید حواستون باشه. 10 ثانیه دیگه تنه در یک راستا، مچ پا، لگن و آرنج هم یک خط صافن. 3. برو بریم. باریکلا، نصف شده. چیزی نمونده. عالی، بریم اون طرف. ده ثانیه. پاها صاف. 5. باریکلا، بمون. نفس بکش. سعی کن سرت توی یه زاویه منطقی با ستون فقراتت باشه، خیلی آویزون یا خیلی بالا نباشه. 10 ثانیه مونده، بمون. نذار باسنت بیفته، نفس بکش. بیا پایین. پلنک تیبل تاپ میخوایم بریم. تیبل تاپ ریورس. 4 دست و پا کف زمین، تنه بالا. 7 5 3 2 1. شکم و باسن سفت. پاشنه پاها رو فشار بده تو زمین. گردن در راستای ستون فقرات. باریکلا، 20 ثانیه دیگه. نفس بکش. نذار باسنت بیفته. باریکلا، عالی. تایم بزرگ. اوکی. داونوارد داگ به تو تاچ. برو پایین. یکی یکی دست و پای مخالف. سر بین دستا، باسن به سمت آسمون. اگه پاشنه پاهات به زمین نمیرسه اشکال نداره. 20 ثانیه. برو باریکلا. باریکلا، استراحت. بریم دلفین. پلنک به دلفین. دستاتو به هم گلاب کن. آرنجا زیر شونه. میخوایم بریم روی پلنک. از اینجا باسن رو بدیم بالا و عقب. دلفین. برو بریم. حواست باشه آرنجت زیادی باز نشه از هم. برگشت با کنترل. Halfway there. باریکلا، تمام. بریم حرکت
بهادر. پلنک بالا، دست جلو بغل و بعد اون یکی دست جلو بغل. 10 ثانیه دیگه. بریم. شکم سفت. نفس بکش. 15 ثانیه. 10 seconds. 3 2 1. باریکلا. این دفعه سوپر وومن و من میرم. 15 ثانیه دیگه. دراز بکش رو زمین. دستا به شکل وی. کف دست بزنید. دست و پاها از زمین میاد بالا. زمین. تأکید میکنم که نگاهتون به سمت زمین بمونه. بالا میایید آگاهانه باسن رو منضبط کنید. 10 ثانیه. و تمام. تمرین امروز تقریبا تموم شد. فقط یه دونه پیشنهادی شنا داریم که اگر که دوست دارید میتونید تمرین کنید، با ما انجام بدید. من کاری که میخوام بکنم اینه که پوشاپ منفی برم. یعنی چی؟ یعنی خودم رو برم روی پوشاپ کامل، برم اینقدر برم که بخورم زمین، بلند شم و دوباره این کار رو انجام بدم. بریم؟ بریم. 3 2 1 برو. برو 20 ثانیه. پنج. و تمام. عالی. مرسی. خسته نباشید. خب یه نفس بگیرین، یا آب بخورین، سرد کنیم. دستاتو بکش بالا، پاها رو یه ذره از هم وا کن. بریم پایین. کامل دستاتو رها کن، بذار تاب بخوره. اگه به زمین بخوره آرنج مخالف رو بگیر. خودت هم یه ذره تابش بده. انگار که شونه هات یه لولاه، یه حرکت رفت و برگشتی رو داره به بازوهات میده. خوبه. آروم بیا بالا. دست راستو میبرم به سمت چپ، با دست چپم میگیرمش. حواست باشه دست از جلوی سینه بره، شونه اینجوری بالا نیاد. نفس بکش. حالا همین کار رو برای طرف مقابل میخوام تکرار کنم.
نفس بکش. چونه پایین. خوبه. حالا دست راستم به صورت 90 درجه پشت تنه میمونه. دست چپم میاد گوش چپ به شونه چپ نزدیک میشه. کشش از گردن تا سرشونه راسته. یه کوچولو سرتو بده به پایین، یعنی چونتو به گردنت نزدیک کن. نفس بکش. این کشش هم از کشش‌های خوب برای پشت میز نشین هاست. نفس. خوبه. آروم. بریم برای طرف دوم. دوباره دستم 90 درجه پشت سر، پشت تنه و گوش راست به شونه راست. وزن دستم رو سرم هست، یعنی فشار اگزاجری بهش وارد نمی‌کنه. بذارید خودش آروم آروم رها میشه و کششش رو بیشتر میکنه. نفس بکش. چونتو یه ذره پایین بگیر. خوبه. باریکلا. دستا رو پشت باز هم قلاب کن به هم. سینه ها رو از هم دور کن. کتفا رو به هم نزدیک کن. انگار یکی داره از پایین دستتو میکشه. سر بالا. شکم سفت. نفس بکش. دقت کن که میخوایم شونه هامونو از گوشمون دور کنیم. شونه ها تو بکش پایین. شونه بالا. بالا. خوبه. بازش کن. دستا رو جلو به هم قلاب کن ولی کف دستات رو به سینت. پشتتو گرد کن. سر پایین. کتفا از هم دور انگار میخوای که قفسه سینت رو از کف دستات دور کنی. نفس بکش. باریکلا. عالی. دستاتو باز کن. بیار جلو. خودتو بغل کن. باریکلا. بیشتر از نصف راهو رفتیم. دمتون گرم. فردا میبینیمتون. خسته نباشید. چیز لایک، کامنت، سابسکرایب. یادتون نره. دمتون گرم.